درود بر شما. تو این ویدیو بررسی می‌کنیم که چرا ترامپ و ایالات متحده آمریکا دوباره صحبت از بازپسگیری پایگاه هوایی بگرام افغانستان می‌کنند، در حالی که در جولای 2021 خودشون داوطلبانه اونجا رو ترک کردن. قبلش لازمه که به صورت خلاصه با این پایگاه آشنا بشیم. پایگاه هوایی بگرام یکی از معروفترین و بزرگترین پایگاه‌های نظامی در افغانستان که در طول بیش از 4 دهه نقش مهمی در تحولات نظامی و سیاسی این کشور داشته. این پایگاه در حدود 60 کیلومتری شمال کابل قرار داره و به دلیل موقعیت استراتژیکش در نزدیکی پایتخت همیشه یکی از مهمترین نقاط نظامی افغانستان به شمار میره. پایگاه بگرام در دهه 1950 میلادی توسط اتحاد جماهیر شوروی ساخته شد. در اون زمان هدف اصلی از ساخت اون تقویت نیروهای هوایی افغانستان بود که تحت آموزش و پشتیبانی شوروی فعالیت می‌کردند. اما با آغاز جنگ افغانستان در سال 1979 و ورود نیروهای شوروی به این کشور، بگرام به یکی از مراکز فرماندهی و پشتیبانی اصلی ارتش سرخ تبدیل شد. هواپیماهای جنگی شوروی از جمله میگ 21 و سوخو 25 از همین پایگاه عملیات خودشون رو علیه مجاهدین در مناطق مختلف افغانستان انجام میدادند. بعد از خروج شوروی در سال 1989 پایگاه بگرام به کنترل دولت وقت افغانستان درآمد، اما در جریان جنگ‌های داخلی دهه 90 میلادی بارها بین گروه‌های مختلف از جمله نیروهای احمد شاه مسعود و طالبان دست به دست شد و به شدت آسیب دید. تا پیش از سال 2001 این پایگاه عملاً نیمه ویران بود. با حمله آمریکا به افغانستان در سال 2001 و سرنگونی رژیم طالبان، نیروهای ائتلاف به رهبری ایالات متحده بگرام را بازسازی و به مرکز اصلی عملیات نظامی خودشون تبدیل کردند. این پایگاه به سرعت توسط آمریکا به شهری نظامی با هزاران سرباز آمریکا و ناتو، باندهای پرواز مدرن، بیمارستان مجهز، زندان بزرگ و مراکز اطلاعاتی تبدیل شد. گفته میشه در اوج حضور آمریکا بیش از 30,000 نفر در این پایگاه مستقر بودند. یکی از جنجالی ترین بخش های بگرام زندان مخفی اون بود که در گزارش های بین المللی از اون به عنوان محل بازداشت و بازجویی خشن از مظنونان به تروریسم یاد میشد. این زندان بعدها به دولت افغانستان تحویل داده شد، اما همچنان یکی از نقاط تاریک در تاریخ حضور آمریکا در افغانستان باقی مونده. از این پایگاه پهپادها و جنگنده‌ها به عملیات در سراسر افغانستان و حتی کشورهای همسایه اعزام می‌شدند. همچنین خیلی از عملیات ضد تروریستی و پشتیبانی لوجستیکی ناتو از همین نقطه انجام می‌گرفت. اما با تصمیم آمریکا برای خروج از افغانستان در سال 2021 سرنوشت بگرام هم تغییر کرد. در جولای همون سال نیروهای آمریکایی به طور ناگهانی و بدون اطلاع دولت افغانستان شبانه پایگاه را ترک کردند. چند هفته بعد با سقوط کابل، طالبان کنترل کامل بگرام را در دست گرفت. امروز پایگاه بگرام دیگه اون مرکز عظیم و پر جنب و جوش سابق نیست، اما همچنان به عنوان نماد سقوط و پایان طولانی ترین جنگ تاریخ آمریکا شناخته میشه. و اما ترامپ به 4 دلیل خواستار بازپسگیری بگرام شده. دلیل اول موقعیت ژئوپلیتیکی پایگاه و نزدیکیش به چینه. ترامپ تأکید کرده که بگرام حدود 1 ساعت فاصله از جایی داره که چین سلاح‌های هسته‌ایش رو میسازه. به لحاظ تئوریک بگرام موقعیتی داره که میتونه برای پروژه قدرت آمریکا و ناتو تو منطقه جذاب باشه. به عبارت دیگه دسترسی به خاک افغانستان در نقطه ای که میتونه دیدبانی در آسیای میانه و نزدیکی چین رو تقویت کنه از نظر ترامپ اهمیت داره. دلیل دوم اینه که بگرام نماد شکست آمریکا در جنگ افغانستانه. تو حرفای ترامپ اومده که خروج آمریکا از افغانستان اشتباه بوده و بگرام رو بدون هزینه به اونها دادیم. بازپسگیری بگرام برای آمریکا میتونه معنای نمادین داشته باشه. بازگرداندن قدرت، جلوگیری از نشون دادن ضعف و ارسال پیام به متحدین و رقبای آمریکا. دلیل سومش افزایش قدرت چونه‌زنی و ابزار مذاکره است. ترامپ ممکنه بگرام رو به عنوان اهرم در مذاکرات مطرح کنه، نه لزوماً با هدف فوری اشغال مجدد اونجا.
بلکه برای فشار به طالبان یا به دست آوردن امتیازات دیگه. و دلیل آخر تجهیزات و زیرساخت‌های باقی مونده در بگرامه. بعد از خروج آمریکا، توی بخش‌هایی از پایگاه تجهیزات و تسلیحاتی باقی موندند و تحت کنترل طالبان هستند و آمریکا میخواد که بخشی از اونها رو برگردونه. اما موانع پیش روی ترامپ چیه؟ طالبان به وضوح اعلام کرده که هر گونه حضور نظامی خارجی یا برگردوندن خاک افغانستان به نیروهای خارجی را نمیپذیره. از طرفی بازپسگیری بگرام نیاز به تعداد زیادی نیرو، زیرساخت دفاعی، امنیت منطقه‌ای و رضایت بین‌المللی داره. ضمناً این پیشنهاد ممکنه با سیاست رسمی آمریکا در تضاد باشه، سیاستی که خروج یا حداقل کاهش نقش نظامی در افغانستان را دنبال میکنه. و البته برگردوندن یک پایگاه نظامی بزرگ میتونه تنش‌ها رو در منطقه افزایش بده.